سلام دوستان عزیز، خدا کنه خوب و جور صحتمند باشین. باز به یک ویدیوی نو ما خوش آمدین. ما در نروژ آمدم. پس بعد از مسافر 2 یا 3 روزه بگویم که در طرف سویدن رفته بودم، در پایتختشان استکهلم. در اونجا یک چند ویدیو جور کردیم. دوستایی که شما ویدیو رو ندیدین برین ببینین، ویدیوهای خوب جور شده. و یک چیز دیگه هم براتون بگویم که کسایی که سابسکرایب کردین بسیار زیاد تشکر، و کسایی که سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین این چینل. انشالله با ویدیوهای خوب باز ما در خدمتتان می باشم. امروز همونطور که شما میبینید دیگه ما باز در حین موتر شدیم. شما را آوردیم یک طرف یکی از این دکان‌هایی که اینجا نو جور شده. این دکان که است که می چی میفروشه؟ سامان‌های لوازم برقی مثل موبایل، تلویزیون و همی ماشین کلاشی و غیره و غیره. این در نروژ می کمپانی هم مشهور می باشه. اینا می کمپانی یا می دکان که است همی پاور می باشه. شما را میبرم نشان بدم داخلش. این نو امروز جور شده. این از اسلو تقریبا 20 دقیقه دور است. کسایی که شما در اسلو هستین و در اطراف اسلو اگه میخواین اینجا بیاین، در وست بینور جور شده. اون دکان است که نو جور شده. میریم داخلش میبینیم که چه چیزا داره. اگه شما در روزهای عادی اینجا بیاین دوستا، یعنی قضیات محترک میبینین نیستک. و چون ما گفتم که امی دکان که است مشهور می باشه در نروژ و امروز چون که نو جور میکنن، بسیار تخفیف‌های بسیار خوب تخفیف میده. روز میریم داخل از این میریم همراه شما یک جای میبینیم که اگه چیز خوب که پیدا کردیم ما شما میگیریم. یک چیز خوبه چی بگم که ما یک چی کار دارم کامرا، چون موتورنهای ما که رفتم استکهلم هم که رفتم اونجا همین موبایلم کس میموریش زود پر میشه و نمیتونم زیاد فیلم چیزا بگیرم. خواستم اگه امروز اگه تا کامری خوب پیدا کردم که بگیریم در پولی موبایلم. خود اگه زیاد گپ نمیزنیم میریم داخل همین دکان و میبینیم چه چیزا داره. اینا من پاور گفتم به ما دیگه نزدیک کریسمس میشه. یعنی چیزا به خاطر کریسمس است. اگه شما در روز عادی بین دوستای از اینجا اینقدر بیروبار نیم باشه که امروز است. و این 7 بجه صبح باز کرده بود دکانه برای اولین دفعه. دیگه من فکر میکنم دیگه 10 بجه روز شاید 10 بارم به بسیار مردم زیاد آمده بود. دیگه من نتونستم اون وقت بیم قصابکی گفتم چی حال اینجا باید منتظر است چی در لاین. این حال آمدیم 1 بجه روز است. دو هفته دیگه مانده در بلک فرایدی و بلک فرایدی که میشه باز خوب تخفیفا میده دیگه. من او یادم آمد دیگه فکر کنم که ما صبر میکنم تا بلک فرایدی، چون اون کامری که من میخوایم اینجا نداشتن DJI Mini 3 او را اگه میداشت او را میگرفتم. من صبر کنم تا بلک فرایدی اگه به در وقت بگیرم در 1-2 هفته دیگه هم دقیقش نمیباشه. صبر میکنم. در وقت تلویزیون آمدین دوستا، علاقه‌مندای تلویزیون اون در اونو مثلا 4000 کرون $400 تخفیف داده. در اونو مثال $6,500 تخفیف داده. تلویزیون های کلان کلان نشست 5 اینجا. هم تو گفتم دیگه تقریبا در کل چیزی همی لوازم برقی می باشه. نه چیز کار داشته باشین اینجا. همی پاور است اینجا، هل شاپ است. همی زیاد رشد هم کردن. هر جایی که بری در هر شاپینگ سنتر در منطقه بری از یکی از یا می باشه، یا دوشان است پاور هل شاپ یا یکی از اونها اونجا می باشه. پروگرام امروز است که از اینجا خلاص دم ایناله
همون کمرین پیدا نشد، میرم طرف سنتروم اسلو. پس اونجا دیگه هم یک چیزی واز شده، یول مارکت یعنی کریسمس مارکت که از امیال واز میشه. این تو بازم کریسمس دیگه یک مارکت است اونجا دیگه. نه میگم براتون نشان میتونم. بخیر اونجا میرم اگه شد امروز، اگه امروز نشد صبح شد صبح اونجا میرم، چون امروز ما میخوایم که امی فیلم چی رو سعی کنم، تایگر هم که آمده سلمان خان و از جا خلاص میرم دیگه سنتروم. پس از اونجا میرم ما تکت مکت سعی کنیم پیدا شد در سنتروم اسلو تکت بگیرم، از اونجا آنلاین بگیرم یا اونجا بگیرم، نمیفهمم هنوز. تکت هم نگرفتم، خدا کنه تکت هم فیلم سلمان خان تایگر 3 پیدا شود. تو امروز سعی کنیم. پلی استیشنش 5 مینه اینجا تخفیف است، 8600 بود، 6777 کرون است. او نموج دروازه را سعی کنیم. این از مردم دیگه استاد است منتظر نان در لاین دیگه. ما تقریبا 1 بجه 2 بجه روز آمدیم اترس. اگه صبح کی می آمدی خوازی بدتر بود. بیچاره هم یخ زد دیگه به نروژ. بالاخره برآمدیم از دکان. فقط این یک دو نزدیکی گرفتم برای تست موبایل که آسان‌تر میشه که فیلم بگیریم. دیگه چیزا رو ماندیم، گفتم باش که ببینیم در بلک فرایدی چی رقم است. هم چیز خاص دل بود هم تخفیف میتن یا نه. خب این حال موتر پیدا کنیم در کجا هست. اونجا موتر هست. چرا نشانتان بتونم بعض دکانهای دیگر هم اینجا گفتم براتون اگه می آمدین. اینی مثال بوهوس، مگافلیز، رو برای ممکن دیگه موتور ریس این دور میخوری اینجا بیا دیگه. خب دوستا هم تو گفتم که میریم در یول مارکت. یول مارکت یا کریسمس مارکت اسلو این امروز دیگه نواز شد. می از 10-12 نوامبر واز میشه تا 20 دسامبر دیگه تا روز کریسمس. داخل از اینکه من دیگه هم بسیار چیزای نانیا می باشه، یگان چیزای ساتری برای اشتکابی ها می باشه. Please leave a light on for Christmas for all who spend it on their own. Please leave a light on for Christmas. اینجا که بین دیگه یعنی زمین چیزا شده در چهار بغلش هست دیگه. خونه خور باشه قرار اینجا بشینین و از این جای و از این موزیک و از این اتمسفر مردم و خوشی لذت ببرین. حال دیگه قدر بی مبارک نیست چون ما یک ذره وقت‌تر اومدیم در روز. هرچی پسان طرف شام بریم بی‌دوباره زیادتر شده میره. یعنی تو می‌بینی هر جای جور کرده به خاطر شیشتن یا همه جای جور کردن بین است بشینین و نوشان کنین نان لذت ببرین. و ایران باید نگفتن نمونه بعض چیزای از اینکه هست که مفت است، بعض چیزایش که اصلا پیسکی است باید تیکت بگیری اگه میخوای که از او بگیری استفاده کنی. یا دیگه نمیشه جایی است که برای خورده و کلام برای همگی یک جای تفریح می باشه دیگه. اونم شمایی که در دیگه کشور زندگی میکنید من نمیفهمم در کشورهای شما می رقم مارکت باز میشه در وقت روزهای کریسمس در نزدیکای کریسمس یا نه. اینجا نیسان داشته
اینجا که میایی دیگه بازم احساس کریسمس پیدا میشه. کم کم هم تو میفهمی که سال نو و کریسمس نزدیک میشه دیگه. وقتی میبینی مردم، وقتی میبینی نوشتکا و یار دیگه که هر طرف میدور خوشی و مستی میکنن. اینجا منتظر یک چیز هستم، چهروس میگه اینجا خوردنی سیره بگیرم. مثلا گرم و نرم ملایم مزه میده دیگه در وقت سرد اینجا که باشه. در سردی رو بخوری دیگه مزه دیگه داره. اینجا معلوم نمیشه، ببینید دیگه گرم گرم پخته میکنش. باز اینجا مونه بر ما عیار میاره بیرون. اینا گرفتم دیگه از این چهروس. تکت چه خریدم دیگه. نه میشه میریم استاد میشیم منتظر کلگی کسایی که پیش رویم است اینجا دیگه. تک تک اینا لمی چرخکی را گفتم من میگیرم. من دری چرخکی میگم، ما ایره اینجا کاراسول میگنش در نروژی. کاراسول کلان برای خورد و کلان ها میگیریم. از اینجا این میه خوبی چیز که کل منظره اسلو رو میتونی ببینی. ماجم از کل اسلو رو نیده یا همین منطقه را سنتروم اسلو رو میتونیم ببینیم. میریم میبینیم دیگه. Joyas de oro cargo también un camaro y ropa de marca que también portamos. Empecé de cero batallando y miren ya lo que logré. Caídas un chingo, ya me he tropezado, me he quedado en cero. Mi pontaco traigo, gracias mis zancudas al pendiente, siempre ha de cuidarme. Si quieren saber quién es un hombre no les diré. Tiene pinta de malandro y más info no les daré. La perreaba en su niñez para lograr lo que ahora es. Con botellitas doradas y un gallito para el estrés. Y así suena Ramiro LR. Hierro pariente. Corridos epidémicos. Cambiando macizo, muevo jalecito con la Glock al cinto, siempre está conmigo bajo perfil todo y siempre al tiro pa'l que le quiera calar. یا هم بوده چکر از این چرخکی. اینم تو دیگه هرچی که سون شامتر شده بره مردم هم اینجا زیادتر شده میرن. این یک با همین باشه اگر جگرخون باشه هر چی که باشه بیایی هم تو یک همین محیطه که میبینه آدم خوش میشه بسیار. چون هم یک محیط بسیار خوب است، بسیار چراغان است، مردم که اینجا کار میکنن میگه خوش خندان. میره که ما پیشتر نشان دادم براتون سیبای مخصوص در نروژ است. سال در وقتای کریسمس بازی میآید دیگه، فقط در اون وقت. میریم داخل نمو که سیب است.
اینجا میبرین یک هتل است نونخوری. همونطور که براتون گفتم دیگه ما طرف اینجا یک از این آتش است. از این گوازن که گپ میزنم. از اینجا دیگه ما آیسته میبریم میریم دیگه. اینم دیگه 3-4 دانه کوچه جور شدم تک مارکت تک مثال خورد. ما هم بسیار بیروبار هر رقم خوردنی و مثال چیزای ساتریک گفتم براتون به خاطر پیدا میشه. یگان توفه اگه میخواستم بخریم برای کریسمس چیزا دیگه اینجا کس اینه میانه واش دیگه تا این تا آخر همین سال تا سال نو بیشتر هم خیالم گفتم دیگه هر روز از دیگه از شنبه یک شنبه دوشنبه سه شنبه هر روز که به اینجا هست. امروز خوب از خنک نمیخورم دوستان چون مجهز آمدیم. دستکش چیزها در دستم است دیگه. جمپرم پوشیدم زمستانی را دیگه که جمپر دیگه وقتا که بیرون می آمدم همراه جمپر خزانی بیا بود دیگه حال همراه ازی آمدیم. اینجا نال دیگه تقریبا در آخری همین سرک رسیدیم کوچه رسیدیم دیگه. از اینجا خدا کنه براتون نشان داده باشم من کل کوچه را یک با دوست شروع کوچه را می‌بینیم برای بیرون. پس دیگه کسایی شما که در اسلو اگر نه آمدین از دیگه شهرهای نروژ میخواین اینجا بین دیگه نشنال تئاتر که اینجا بین نه نمیجا میبینین دیگه. باز من مارکت تا سرش اون پشت سرمون طرف نشنال تئاتر است. این مارکت اینجا است. اگه بین میتونین اینجا بین داخل ازی لذت ببرین. بعد چیزکای برای شکاو یا کس شکای من مقبول باشم در ویدیو مقبول معلوم نشه نه. هم تو گفتم دیگه اینجا جایست برای خورده و کلغنا دیگه. اینجا بین هم برای فامیلی هم دیگه ساعت شب دیر میشه. این جای کنسرت پیشتر که آمدم نه فرصتی بود دیگه. اینجا من ایگان خواندن یا میشه کنسرت. سر اینجا یک مشهور است به خاطر من عکس یا که ببینیم به اینستاگرام یا میگیرن در داخل اون کوچه. حالا اگه شد باز اینجا میرم من آمدم که از امور آمدم اما فیلم گرفتم یا یادم نیست. باز حالا میبرم تا داخل کوچه ببینیم چه مردم است به خاطر عکس گرفتن چیزا. خب دیگه چیز نمیگم فقط امیر میگم که اینجا آمدین دیگه باید امیر لباس یا که فقط اینجا که میاین دوستا همین لباس گرم یا بپوشید چون اینجا بسیار سرد است. بدون لباس گرم که بین بازم مزه نمیتونه لذت نمیبرین دیگه. فقط لباس گرم بپوشین بیاین اینجا از این مارکت دیگه لذت ببرین و یک چیز جایست که حتما دیگه باید بیاین یک دفعه دو دفعه. کسایی که در نروژ اینجا میاین به خاطر در اسلو بخصوص اسلو اگه میاین اینجا برچکه با تفریح اینجا بیاین حتما دیگه. در نوامبر دسامبر اگه اینجا آمدید این باید در بوکت لیستان باشه. همین کوچه مشهور گفتم نه اینجا به خاطر اینستاگرام و چیزا که مردم نه زیاد عکس میگیرن. این نمیسه همین میون چراغان یا گاز
اینوی کوشش از من حالا ما ببینید شما دوستان کلی اومدن زیاد کسانی من عکس ها میگیرن. یک چیز دیگه رو میخوام بگم برای کسایی که اینجا میاین بخیر که کوشش کنین که در بس بیاین یا ترانسپورت بیاین خیلی راحت تر است. در موتر خودم میتونید بیاین اینجا بازم پارکینگ اینجا در قیمت است زیاد دیگه. اگر در بس بیاین یا ترین چیزا فقط میایم بیرون میشه از خودم ترین استیشن نشنال تئاتر اینجا بیاین 2 دقیقه راه نیست. بس هم که من امروز برم اونجا پایین تان میکنه. در موتر خودم میارین دیگه باید پارکینگ پیدا کنی اول. ما که پارک کردیم دیگه تقریبا 5 دقیقه راه دور است از اونجا چون این نزدیکا خب پیدا نمیشه. در 5 دقیقه ما پارک کردیم حالا نشانتون میدم. خیلی قیمت است. ساعت 200 کرون است. دیگه آیام هم یک مشوره کسایی که میمین علاقمند اینجا هستیم. ما موتر ما اینجا پارک کردیم دیگه همین پارکینگ پلاس ویکا اون تقریبا 5 دقیقه راه بود در پای پیاده اینجا بیایی. خب پلان اینه از اینجا تو رسیناله چون امروز یک ذره وقت است گرچه که تاریک شده رئیس دیگه 3-4 بجه است تاریکی میشه. من جایی که من میرم تقصیر تاریکی و روشنی نیست چون میخوایم فیلم تایگر 3 نو اومده او را میخوایم ببینیم شو دیگه. شما رو نشان بدم دوستای از اینجا کسای شما که در اروپا هستین یا امریکا یا آسیا که اینجا منگان فیلم های بالیوودی ها میاین. در خود اسلو که اینجا بود فول بوک بود که نتونستم اینجا بگیرم آنلاین بوکینگ. اینجا میرم در یک شهر که دیگه خورترک شی به اونجا باز سینمایش چی داشت تکت داشت دیگه. از این اونجا میرم طرف و طرف اونجا ما شد بعد کم فیلم میگیرم براتون ازم داخل سینما بیایش از داخل خود فیلم خود اجازه نیست که بگیریم. بعد از اون میگم که چی رقم بود فیلم شو کسایی که علاقمند فیلم بالیوود هستین. هم تو گفتم آمدیم دیگه در سینمای همی شی 20 دقیقه از اسلو دور است. فیلم تایگر سیر سایگونه اینجا که میایی دیگه اون چیزی که بخوای بگیری اینجا میگیری. یک لیتر کولا زیرو گرفتیم دیگه. فیلم سلمان خان یک دانه از پاپ کورن گرفتیم. در اونجا معلوم میشه یا نه در کمره 1 لیتر است. خیلی کلان است. این ازیم چشم بگیرم سرپوش ازی یا مزیش این حال شدیم آماده به خاطر فیلم تایگر 3. اونجا جایشون پاپ کورن چیزا میخرین و اینجا هم که هست آنگان ایلانای فیلم ها میه این هم دیگه نگان فیلم ها که بازم روز اولش باشه پریمیر اینجا بند میکنش. اون کسایی که میین بازی علاقه مندم فیلم استارت میشن عکسی ها میگیرن داخل اونجا میری. این تو میریم دیگه طرف سالش منظر دوست سال 4 یگانه سال اینجا بخیال من میستک 4 خوب بوده در اصلا نداشتیم چی بلید بریم روز فول بوک بوده اینجا آمدیم دیگه اون تکتش پیدا شد خوشبختانه. میریم در داخل باید از فیلم اکسایی کنم براتون میگم که چی رقم از فیلم از یک دوش کده خوبش بود یا نه.
जेल में था, जिंदा तो था। टाइगर जिंदा था, जिंदा रहेगा, ये पठानों का वादा है. خوب دوستا، از سینما خلاص شدیم، فیلم تایگر 3 رو سعی کردیم. همون تو تایگر اول و تایگر 2 بود و تایگر 3 هم تو بودک، بسیار جالب و مزه‌دار، هم اکشن جنگی. دوستایی که علاقه‌مند همون فیلم هستین برین سعی کنین، حتما خوشتان میاد. دیگه ما همون تو میبینین دیگه سون خواهان رفته رئیستم دیگه. خدا کنه که از ویدیو امروز ما خوشتان آمده باشه. دوستایی که سابسکرایب نکردین لطفا سابسکرایب کنین. ان شاء الله تا یک ویدیوی دیگه باز در خدمتتان می باشم دوستا. ما باش زیاد سون شما سعی نمیکنم، در راست من میبینین موتر میدوانم. تا یک ویدیو دیگه باز ما در خدمتتان می باشم دوستای عزیز. خدا حافظ. لایک و سابسکرایب فراموش نکنین.